پشت کاجستان برف برف یک دست کلاغ جاده یعنی قربت باد آواز مسافر و کمی میل به خواب شاخ پیچک و رسیدن به حیات من و دلتنگ و این شیشه خیس می نویسم و فضا می نویسم و دو دیوار و چندین گنجشک یک نفر دلتنگ است یک نفر می بافد یک نفر می شمرد یک نفر می خواند زندگی یعنی یک سار پرید از چه دلتنگ شدی؟ دلخوشی ها کم نیست مثلا این خورشید کودک پس فردا کفتر آن هفته یک نفر دیشب مرد و هنوز نان گندم خوب است و هنوز آب می ریزد پایین اسب ها می نوشد قطره ها در جریان برف بر دوش سکوت و زمان روی ستون فقرات گل یاس صدای آب می آید مگر در نهر تنهایی چه می شویند لباس لحظه ها پاک است میان آفتاب هشتم دیماه تنین برف نخهای تماشا چکه های وقت تراوت روی آجرهاست روی استخوان روز چه می‌خواهیم؟ بخار فصل گرد واژه‌های ماست دهان گلخانه فکر است سفرهایی تو را در کوچه‌هاشان خواب می‌بینند تو را در قریه‌های دور مرغانی به هم تبریک می‌گویند چرا مردم نمی دانند که لادن اتفاقی نیست نمی دانند در چشمان دم جنبانه که امروز برق آبهای شد دیروز است چرا مردم نمی دانند که در گلهای ناممکن هوا سرد است Thank you.
مانده تا برف زمین آب شود، مانده تا بسته شود این همه نیلوفر وارونه چتر. ناتمام است درخت، زیر برف است تمنای شنا کردن کاغذ در باد و فروغ تر چشم حشرات و طلوع سر قوک از افق درک حیات. مانده تا سینی ما پر شود از صحبت سمبوسه و عید، در هوایی که نه افزایش یک ساق تنینی دارد و نه آواز پری میرسد از روزن منظومه برف، تشنه زمزمه. مانده تا مرغ سر چینه هذیانی اسفند صدا بردارد، پس چه باید بکنم من که در لخت‌ترین موسم بی‌چهچه سال تشنه زمزمه ام؟ بهتران است که برخیزم، رنگ را بردارم، روی تنهایی خود نقشی مرغی بکشم. تماشا سوگند و به آغاز کلام و به پرواز کبوتر از ذهن واژه‌ای در قفس است. حرف‌هایم مثل یک تکه چمن روشن بود. من به آنان گفتم آفتابی لب درگاه شماست که اگر در بگشایید به رفتار شما میتابد، و با آنان گفتم سنگ آرایش کوهستان نیست، همچنانی که فلز زیوری نیست به اندام کلنگ. در کف دست زمین گوهر ناپیدایی است که رسولان همه از تابش آن خیره شدند. پی گوهر باشید، لحظه ها را به چراگاه رسالت ببرید. و من آنان را به صدای قدم پیک بشارت دادم و به نزدیکی روز و به افزایش رنگ، به تنین گل سرخ پشت پرچین سخنهای درشت، و به آنان گفتم هر که در حافظه چوب ببیند باقی، صورتش در وزش بیشه شور ابدی خواهد ماند. هر که با مرغ هوا دوست شود، خوابش آرام ترین خواب جهان خواهد بود. آن که نور از سر انگشت زمان برچیند، می گشاید گره پنجره ها را با آه. زیر بیدی بودیم، برگی از شاخه بالای سرم چیدم، گفتم چشم را باز کنید، آیتی بهتر از این می خواهید؟ می شنیدم که به هم می گفتند سحر می داند، سحر. سر هر کوه رسولی دیدند، ابر انکار به دوش آوردند. باد را نازل کردیم تا کلاه از سرشان بردارد. خانه هاشان پر داوودی بود، چشمشان را بستیم، دستشان را نرساندیم به سرشاخه هوش، جیبشان را پر عادت کردیم،
خوابشان را به صدای سفر آینه ها آشفتیم.